از قدیمی‌ترین شعرای مرثیه سالار در مصیبت آقای حسین سیف فرغانی هست. خب سیف فرغانی از شعرای قرن هفتم و هشتم و شعر قوی و قدرتمندی داره و به جا ماندن این سروده اندوهبار از او خط بطلان میکشه بر این دیدگاه غلط که خیلی ها گفتن این گونه عزاداری ها از دوران صفویه در ایران واقع شده. خب من پیش از اینکه بخونم ضمن خیر مقدم خدمت حاج آقای شاکری که افتخار دادم تشریف بردن به هندوستان و تسلیت خدمت برادر عزیزمون جناب آقای زیدی که به تازگی برادرشون رو از دست دادن، برای شادی روح برادر ارجمند صلواتی هدیه میکنیم و ثواب این قرائت رو هدیه میکنم به اون عزیز که هر ساله در این ایام سفره آرایی میکردن و عزاداران حسینی رو اطعام میکردن. اللهم صل علی محمد و آل محمد. ای قوم در این عذاب بگریید، ای قوم در این عذاب بگریید، بر کشته کربلا بگریید، با این دل مرده خنده تا کی، امروز در این عذاب بگریید. فرزند رسول را بکشتند، از بهر خدای ها بگریید، از خون جگر سرشک سازید، بهر دل مصطفی بگریید، و از معدن دل به اشک چون در بر گوهر مرتضی بگریید. دلخسته ماتم حسینی، ای خسته دلان هلا بگریید، در ماتم او خموش مباشید، یا نعره زنید یا بگریید. تو روح که متصل به جسم است، از تن نشود جدا بگریید. در گریه سخن نکو نیاید، من میگویم شما بگریید. از اشک از پی چیست تا بریزی، چشم از پی چیست تا بگریید. در گریه به صد زبان بنالید، در پرده به صد نوا بگریید، تا شسته شود کدورت دل، یک دم نرسد صفا بگریید. صلوات نهایت بفرمایید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. خب یک سروده دیگه هم از مولانا خدمت شما تقدیم میکنم. مولانا جان شادابی داره و حتی اندوه سروده او هم حسی از ابتهاج و نشاط درش هست. به هر حال میگن عرفا دو دسته هستن دیگه، عارف مبتهج و عارف محموم. اون جزء عرفای مبتهج بود و شعری که برای شهیدان گفتن رو خدمت شما تقدیم میکنم. کجایید ای شهیدان خدایی، بلاجویان دشت کربلایی، کجایید ای سبک روحان عاشق، پرنده تر ز مرغان هوایی، کجایید ای شهان آسمانی، بدانسته فلک را در گشایی، کجایید ای در زندان شکسته، بداده وامداران را رهایی، کجایید ای در مخزن گشاده، کجایید ای نوای بینوایی، در آن بحرید که این عالم کف اوست، زمانی بیش دارید آشنایی، دلم کف کرد که نقش سخن شد، بهل نقش و به دل رو گر ز مایی،
برا ای شمس تبریزی ز مشرق که اصل هر زیاد. برای شادی روح همه شهدا، به ویژه شهدای خاک کربلا و شهدای جنگ تحمیلی، شهدای مدافع حرم، فاتحة مع الصلوات انت بفرمایید. صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج